بینندگان عزیز، برنامه‌های تلویزیون سوخ دوام دارد و حالا مصاحب ما سر امام خطیب ناحیه سوخ واحد خان کمالوف می باشند و در همین جا به یک نکته علاهده اعتبار داده گذاشتن لازم است که امروز به سر مردم تمام عالم مصیبت آمده است، کلفت آمده است. این هم باشد پاندمی کرونا ویروس که از این مردم عالم در تشویشند، مردم عالم امروز اذیت کشیده ایستادند. لیکن میگویند که بزرگان اهل ذکر میگویند که از هر یک روزی بد هم باید حکمت جستن لازم است. هر یک مصیبت باید حکمت جوییم و اگر آنهایی که از مصیبت، از روزهای بعد، از کلفت حکمت جسته می توانند، آنها انسانهای به شمار می روند که واقعا سالم عقل، خودشناس و خداشناس. صحبتمان را در همین موضوع با سر امام خطیب ناحیه سوخ واحد خان کمالوف دوام می دهیم. اولا السلام علیکم همداران محترم. البته هیچ چیز به حکمت نیست. پروردگار مرحمت کرده که اگر به نعمت های من شکر کنتان من زیاده میکنم. نعمت هایی که سر ما آمد تا همین سال، تا سر سال نعمت هایی که برای ما آمد این به زیاده بود، به حد زیاد بود. ما از سبب اسراف کاری کردن ما، فراموش حکم های خدا کردن ما، بلکه به سر ما این مصیبت ها آمده است. چون پروردگار در کلام خودش اسراف کاران را دوست های شیطان میشمارد. شیطان باشد دوزخ است. برای همین اسراف کاری که ما برای خدا ما از پروردگار همین خیلی مقام پست گرفتیم. در حیات خود پروردگار کسب کار کرده، فرزندها، پدرها مبلغ یافته آمده، برای زندگی سالم گذراندن مبلغ شای میکردن و گاه از سبب به اعتباری، از سبب بی‌مسئولیتی اسراف کاری راه دادیم. هزار کساهات ها کردیم. بعضا نعمت خدا را به گناه کار بردیم، استفاده کردیم. برای همین، بلکه به سبب همین پروردگار برای چشم فراست ما برای کشادن پروردگار این مصیبت را فرستاده است. برای همین از این خیل چیزها، این خیل حالت ها باید ما حکمت جوییم. ما سعی کردیم که پروردگار سر ما این مصیبت داد. ما با کدام خطا ما این چیز به لایق شدیم و برای همین خیل وباها، علتها از سر ما برای برداشتنش ما باید چیکار کنیم؟ از پروردگار متعال پرسیم، با قاعده ها و توصیه هایی که برای سلامتی لازم بوده توصیه ها اطاعت کنیم، رعایت کنیم. این هم برای ما لازم است. پیغمبر خدا میگن که من لم یشکر الناس لم یشکر الله. میگن که رسول خدا کدام انسان با انسان ها شکر نمیگوید، رحمت نمیگوید، رحمت ایصال کرد نمیتواند، داند که و انسان هم و انسان و پروردگار شکر نگفته است. از پروردگار به سر ما آمدگی نیکی هایی که یک انسان ها سبب شده آمده است، این هم نیکی الهی، فقط همه انسان سبب شده است. هم سبب شده انسان هم برادر رحمت گفته موندن ما همه چیز همون نعمت شکرش حساب شده است. خواه از طرف حکومت می، از طرف سخاوتمندان می چخیل ما و نیکی رسد، هوای از پروردگار دانسته این انسان پروردگار برای من نه خرسان کردن فرسوندگی الچش گفته فهم مگری هیچ وقت ما از وی انسان خفش نمیتونیم و انسان خود الچی پروردگار قبول میکنیم. انا همیننده البته خدا ما حقیقی بنده بودگی ما اظهار کرده میتونیم. البته میشد بعض جهان کمچیلی میشد، بعض انسان ها نمیرد، بعض انسان ها کمتر میرد، بعض انسان ها زیادتر میرد. یک چیز فراموش نکنیم، برای بنده تقدیرش، رزقش، عمرش حتما نوشته شدگی. برای همسایه ما زیادتر یاردم و برای ما کمتر اومدنش این از بندش نیست، از پروردگار دانم. و این باعث نالیدن ما نباید شود، چون که ما تقدیر ما شدگی چیز برای ما البته میآید. کدام چیزی که تقدیر ما نشد هیچ وقت قلب ما نلرزاند که خود تقدیر خدا ناراضی شدگی حساب میشیم. برای همین یکش هم نعمت خدا، دهش هم نعمت خدا، نه آمدنش هم امتحان خدا. برای همین از پروردگار دانسته که انسان هیچ وقت
کمی زیادی دنیا و خفش نمیتواند. البته درست تاکید نمودید. اهل ذکر میگویند، دانشمندان میگویند که خداوند ز حکمت در ای را ببندد، ز رحمت در دیگری را بگشاید، یا اینکه ز رحمت در ای را ببندد، ز حکمت در دیگری را میگشاید. البته گفتند و باز همین را میگویند که بزرگان برگ حتی از شاخ درخت به امر خدا به زمین نمیافتد. و البته همین مصیبتی که به سر ما امروز آمده است، این هم یک امتحان خداست و البته با صبر و متانت این را پسی سر کرده می توانیم، چون که خلق ما از ازل با صبر و متانت، با شجاعت، با مهنت حلال زندگی کرده و لایق اعتبار و اعتراف گردیدن در دنیا. و در همینجا باز یک سوال به شما دادنی هستم که امروز قاعده های کرانتین پرزور کرده شده است، محدودیت های کرانتین در ناحیه سوخت نیز پرزور است و در برآمدگاه های هر یک محله بلاک پاست ها گذاشته شده است. لیکن هستند آنهایی که می آیند من به شفاخانه رفتنم در کار بود، به داروخانه رفتنم در کار بود، گفته با هر گونه بهانه ها فریب می دهند همان خادمان شعبه کارهای داخلی یا خادمان گواردی ملی را. به این طایفه در اسلام چه خیل چاره هست، چه خیل جزا هست؟ اصلا یک چیز حس کردم که مؤمن آدم دروغ نمیگوید. اصلا میگن که الکذاب لامته، یعنی ترجمهش چی میشه که دروغگو امت من نیست. ما برای منفعت، برای خواهش خود دروغ استفاده بودن محکمه نیست. همونجا یک انسان با گپ دروغ کتی خدا ما یا ابرو ما یا که یک برای ما یک نیکی آمدنش، همون نیکی 10 زیاده برآمد برفتنش هم همون گناهی همون دروغ وینا نمیپوشد. برای همین اولا اطاعت اول امر، صاحب امر برای ما واجب است، چون که آن رهبرها حاضر برای اصلاح سلامتی ما در حرکتند. ما و انسان های این کاراشون با مانع کردن ما خود همون بسر ما آمدگی مصیبت براشش نشبه خرشی کردگی نخواهد که انسان میشدیم. رعایت کردن به کرانتین هم این سنت پیغمبر است میگویند بعضی اهل ذکر. به این چی میگه شما؟ به این سخن رو ما تکرار میگیم. پیغمبر خواست افتادن اگر دانتان که یک جانده یک دیار به یک محل به کسلی آید به اونجا نلویتان، اگر در همونجا باشد نبرویتان. دمک برای خود خانه رو انتخاب کردن هم در این وقتها فرمایش اسلام میشد. این 1441 سال پیش گفته شدگی سخن تا روز قیامت حکمش نمیموند. اگر سر ما یک سر محل به یک دیار به یک وبا بیاد، یک کسلی بیاد، ما برای ما شفا انق فقط خانه خود نگه داریم. از سبب نشیم که یک انسان عوض ما و انسان هم گرفتار بیمار شود. اصلا بیمار شویش هم به تقدیر خدا، لیکن قلب وی انده نسبت ما نفرت پیدا شده، با تقدیر خدا ناروزگی پیدا میشد. برای در قلب دیگر انسان ها ناروزگی پیدا نشدن، البته به همین خیل علت ها ما سبب نشده حرکت کردن مدکر است. البته درست تاکید نمودید. ما باید در این روزهای وزنین همدیگر را دستگیری کنیم تا از دست ما میآید دستی مدد دراز کنیم، به عائله های احتیاجمند یاری رسانیم، چون که این در اسلام هم از عملهای بهترین و ثوابترین به شمار می رود. و امروز می بینیم که در ناحیه سوخ با وجود شرایط پاندمی بودن، کارهای بنیادکاری و آبادسازی در اوج است، خاصه در مسجدهای جامعه ناحیه. در همین خصوص نیز استفاده می‌گذشته. البته این چیز اساس برای مردم روان خرسنده. همین در شرایط وزنین هم اهل محل جماعی مسجد میان بسته، مسجد مرکزی را از یک مسجد امروز از نو ساختن به میان بستیم. همون تشکر اظهار میکنیم با این انسان هایی که غایبانه حاضرانه مدد میدهند. با انسان ها ما تشکر اظهار میکنیم. فقط گفتن که من سه چیز کنم، التماس اعلان نکنید. این هم رعایت نقص برای و انسان دیگه انسان های چشمش غلطیده آبروی دنیا نگرفتن، همین انسان های سخاوتمند هم هستند. ما برای و انسان هایی که برای
آبادانی محل، برای آبادانی کوچه ها، برای آبادانی مسجد حصه خودشان خوش کرده میتونن و این انسان ها برای خودهاشان ذخیره آخرت میکنن. این دنیا دا برای خیر از ما از قفای ما سه چیز ماند. البته استفاده برنده آن چیزها برای ما خبر مانده هم البته برای ما ثواب رفته میستد. البته امروز میبینیم که ما خادمان ساحه دین، علماهای اسلام در ازبکستان خیلی دستگیری مییابند. با تشبوس پرزیدنت شوکت میرزویف در این ساحه دیگرگونی‌های کلی با وجود آمد در ازبکستان. میخواستیم در همین خصوص نیز استفاده میگذاشتیم. البته سخنتان حق. آخرین سال‌ها در حقیقت سخن در از سوخ رفته در دانشکده‌های اسلامی تعلیم گرفتن بهت مشقت بود. از 2019 بازم امتیاز خاص شد. 5 تا طلبه ها به امتیاز در آمده در دانشگاه‌های علم دین خانسیان. این سال هم 5 تا مقام جا داده شد که برای سوخه ها رفته برای فهماندن و رساندن ماهیت صاف اسلام و انسان ها البته آینده آمده خدمت میکنند. امام ها هم تا همین روز از طرف حکومت میان حال اعتبار نمودند، اما با تشبوس پرزیدنت 2018 سال فوند خیریه وقف تشکیل شد. از همون روز سرکرده با خادم های دینی ازبکستان کلا همش با معاش ها تامین کرده شد. عوض این به البته خادم های ساحه هم با مهنت با وظیفه خودشان بسیارتر با مسئولیت‌تر خدمت کردن به این چیز سبب شد. در روز عید قربان شنیدیم که دستگیری یافتن خادمان ساحه دین. در همین خصوص نیز میگفتید خود مثل دیگر ساحه ها هم این عید قربان دا با تشبوس پرزیدنت ما خادم های دین هم یک خیل هم هاشان تقدیر شدند. برای عید همون هدیه عیدی بسیار کرده شد که ما امروز همه چیزهای با واسطه بانک ها تقسیم میکنیم. رحمت، البته میبینیم که اعتبار پرزیدنت، غمخواری های پرزیدنت و تشبوس های نیک حکومت رسولی ازبکستان نه فقط در ساحه های دیگر بلکه در ساحه دین نیز افاده خود را در عمل یافته ایستاده است و البته باور داریم که خادمان ساحه برای باز هم چقرتر و صحیحتر فهمانیدن ماهیت اصلی دین مبینمان به خلق با جد و جهد سعی و حرکت میکنند. بینندگان عزیز، برنامه های تلویزیون سوخ دوام دارد، ما را ترک نکنید. در ازبکستان محدودیت کرانتین پرقوت گردید. اکنون به بی‌پروایی حق نداریم. خوش، برای چی چاره های کرانتین پرقوت کرده شد؟ چونکه بعد سبک کردن چاره های کرانتین ما خاطرجم شده حتی در کوچه ها بی‌پروا، بی مقصد و بی نقابی طب گشتیم. با قاعده های کرانتین و توصیه های شفاکاران رعایت نکردیم. با اشتراک 30 نفر توی گذراندنمان لازم بود، اما توی هایمان را با اشتراک زیاده از 200 یا 300 نفر مهمان گذرانیدیم. در یک جا جمع شده ضیافت خوردیم. به نقاب طب گشتن را گویا برای خود فخر دانسته منمنی کردیم. اکنون ما و شما را لازم است که دیگر به این مسئله بی‌پروایانه نگاه نکنیم. احتیاطکار باشیم. خود را، خودمان را، همدهگان و همدیارانمان را از بیماری مذکور حمایت کنیم. برای گرفتن پیش راه پهنشوی بیماری حصه خود را گذارید. همدیاران عزیز، طلب یگانه از شما، التماس در خانه بمانید.
ассалому алайкум. Инак бо хабар ва рӯйдодҳои ҳафтаи сипаришудаи сода бахши хабариву таҳлилии ҳафта ва шуморо бо хабарҳои муҳимтарини ҳафтаи сипаришудаи сода ҷаҳонгир собиров шинос мекунад. дар Ӯзбекистон шумори сироятёфтагони коронавирус аз 24 000 нафар зиёд шуд. Чӣ тавре ки хабар дода будем, Мусо Ёрниёзов бемории коронавирусро ба худ сироят кунонида дар маркази тиббии илмӣ ва амалии хирургияи ихтисосонидашудаи филиали клиникии Республикаи Қароқалпоқистон зери табобат буд. Бо баробари саъю ҳаракат ва кӯшишҳои зиёд ва табобати доимии пизишкон, арбоби шинохтии ҷамоатӣ ва давлатӣ, раиси Кенгиси Ҷуқории Республикаи Қароқалпоқистон, ҷонишини раиси Сенати Олии Маҷлиси Республикаи Ӯзбекистон, қаҳрамони Ӯзбекистон Мусо Ёрниёзов дар синни 73 солагӣ аз олам чашм пӯшид. Президент Шавкат Мирзиёев бошад барои иштирок дар таъзияи ин арбоби давлатӣ ба шаҳри Нукус ташриф фармуд. бино ба ҳолати санаи 1 август соати 10 саҳарӣ шумораи беморони коронавирус дар кишвари мо 295 то афзуда ба 24 304 нафар расид. дар ин бора вазорати ҳифзи тандурустии мамлакат хабар дода истодааст. афсус ки вазъияти кунунӣ то ҳол чашми баъзеҳоро накушода аст. ба ҷои он ки аз ин мусибат ҳикмат ҷуста роҳи некро интихоб кунанд, бо ҳамдигар дастгиребон шуда истоданд баъзе аз ҳамватанони мо. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷанҷол байни ронанда ва ходими ҳаракати бехатарии роҳ паҳн шуда буд. аз рӯи хабари хизмати ахбороти садорати корҳои дохилии вилояти Самарқанд, ронанда ба ходимони гаӣ итоат накарда хеле хавфнок ҳаракат мекунад ва роҳи гурезро пеш мегирад, аммо давидани гусола то каҳдон мегӯянд ки ин ҳақ асту рост. дар натиҷаи гузаронидани тадбир ронанда дастгир карда шуд. нақлиёти ӯ ба майдончаи ҷаримавӣ ҷойгир карда шуда нисбати ин кирдукор баяннома расмӣ карда шуд. Samarqand shahrida 2020 yil 30-iyul kuni Beruniy ko'chasida harakatlanib kelayotgan mandan yuqorida turuvchi hamkasbimni to'xtash chorasiga bo'ysunmasdan harakatlanib kelayotgan 30-238 TTH raqamli Lacetti rusumli avtomashinasini men to'xtatganimda, Beruniy ko'chasida to'xtatganimda haydovchi meni qonun talablariga bo'ysunmasdan avtomashinani voqea joyidan harakatlantirib ketdi. мутаассифона имрӯз дар ноҳияи Суғниз риоя накардан ба қоидаҳои карантин ва писанд накардани баъзе аз ҳамдиёронамон ходимони органро ба назар расида истодааст. аммо фаромӯш набояд кард ки дар Ӯзбекистон қонун устувор ва ҷазо муқаррар мебошад. дар домин ҳафта дар ноҳия рейд гузаронида шуд ки гузориши мо аз ҷараёни он рейд мебошад. пагоҳӣ то соати 10 ва бегоҳӣ аз соати 17 то соати 20 дар ҳудуди ноҳия ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт иҷозат дода мешавад. ин ҳам бошад барои онҳое ки ба зарурате ба маркази ноҳия меоянд, яъне ба кор меоянд ё аз кор бармегарданд, ё ин ки барои харид кардани маҳсулотҳои хӯрокворӣ ва ё доруву дармон. лекин имрӯз мо вақти тановули хӯроки нисфирӯзӣ, яъне соати 12 ба мавзеи соҳиббозор рафтем, дар пос шумораи воситаҳои нақлиёту ҳаракати одамонро дида ангушти ҳайрат газидем. бепарво, бемақсад, гӯё олам тинч, гӯё коронавирус ном пандемия ба мамлакати мо наомадааст. ҳаракат кардани ҳамдиёронамон ҷои бисёр таассуф мебошад. чаро намеандешем ки ин блокпостҳо барои чӣ гузошта шудаасту ин ходимони ҳуқуқ ва тартибот барои чӣ дар ҳавои гарм дар ин мавзеъ нишастаанд? чаро? агар ба ин савол аз рӯи ақл ҷавоб ёфта метавонистем, имрӯз ба кӯча намебаромадему ба қоидаҳои карантин риоя мекардем. Hujjatlar. Nima sababdan siz karantin qoidasini buzyapsiz? Maxsus komissiya qarorini buzgan holda soat 10 dan keyin ko'chada yuribsiz. İşten kaçırdık, keç bo'ldi. Qayerda ishlaysiz? Sud tuman nima, suv qo'yildi masalan. O'sha ishxonangizda, boshqasida maxsus komissiya qarorlarini tushuntirish ishlari olib borilmadimi? Olib borgan. Olib borgan bo'lsa nima yana qoidani buzyapsiz? Endi nima deydi? Yana 3 kishini yuklayapsiz hozir. Qancha yeringiz? Kishi biz. Ikkalangiz ham ishlaysizmi? Ha. Qanaqa hujjat? Tashkilotda ishlash bo'yicha bironta hujjat bormi? Yo'q, bergani yo'q hali. Qayting orqaga. Nima sababdan ko'chaga chiqyapsiz? Maxsus komissiya qarori chiqqanligidan xabaringiz bormi? Soat 7 dan 10 gacha harakatlanishga ruxsat, u ham zarurat tufayli. Kechqurun 17 dan 20 gacha zarurat tufayli. Zarurat degan nimasini tushunasizmi? Hamma narsa ham zarurat bo'lavermaydi. Dorixonaga, kasalxonaga nimaga chiqyapsiz hozir? Berinchi hujjatlarni?
Nimaga chiqdingiz? Javob bering savolga. Nima sababdan chiqdingiz ko'chaga? Mana xabaringiz bor ekan komissiya qaroridan. Hamma yoqda bilib turib yo qonunni mensimaslikmi? Nima bu? Ustaga bordim. Ustaga? Ustaga keyinroq borsangiz bo'lmaydi, soat 5 dan keyin borsangiz bo'lmaydimi? Yo 5 gacha magnitofon eshitmasangiz. Yo sizni alohida jarimaga tortish kerak, nima qilish kerak? Qachon tushunasizlar? Nima uchun turibdi shuncha xodim, shuncha harakat nima uchunligini siz bilyapsizlarmi? Nazarov, hurmatli fuqaro, hujjatlarni taqdim eting. Qayerga ketyapsiz? Tergov? Qaysi tergov chaqiryapti? Kimda prava? Nimaga hujjatsiz harakatlanyapsiz? Qaysi tergov ketyapsiz? Urush bo'lgan o'sha. Siz yaxshisi hozir borib, uyingizda turing, soat 5 dan keyin kelasiz. Men tergovchingizga ham aytamiz. Kecha ruxsat berganda nachalnik militsiyadan Hech kim ruxsat bergan, ruxsat berilganda bizga aytardi. Men shu postda starshiysiman. bu yerdan so'rang-da, kecha kelgan. Men hech kimdan so'ramaymanda, menga o'zi aytishadi, topshiriq berishadi. Kerak bo'lsa siz hozir yaxshisi qaytib borib uyingizda yoting, soat 5 dan keyin chiqasiz. Men uxlayotgan edim, u telefon qilib chaqiryapti. Men nima qilay? Meni aybim telefon qilaymi bo'lmasa? Siz gapni eshiting. To'g'ri xulosa chiqarib, qaytib keting. Qoidani buzyapsiz hozir. Qaytib uyingizga boring. هرچند خادمان شعبه کارهای داخلی و گواردی ملی به مردم فهمانیده ایستادند آنها از نزد پاس دور نرفته برای گذشتن سوی مرکز ناحیه به این و آن زنگ میزدند و حرکت گذشتن میکردند. گپ در سر استواری قانون و مقرر بودن جزا نه، اینجا گپ در سر سلامتی انسان میرود. اگر در بین این آدمان نفر بیمار باشد بینید که کسلی در تمام حدود ناحیه پهن شده است، چون که در اینجا از همه محله های ناحیه شهروندان موجود بودند. Mana chitoridagi xudotun deydi, holo dar posti karantin dar massivi soy rovon yakchand moshinho besabab bemaqsad ba ko'cha bormada istodam va yakchand nafari onho muvofiq modda 54 kodeksi ma'muriy choraho dida shud yakchand kas gardonda shud boz bayak چند فهموندیم. البته شهروندانی که بعد از ساعت 10 تا ساعت 5 با کوچه میبرند در حرکت هستند البته با جوابگری ماموری کشته میشن. اگر اونها با گذراندن ویروس یا که دیگر پهنشوی کسلی سبب شود با تو جوابگری جنایی کشیدن رسانده میبرد. من با شهروندها التماس میکردیم از ساعت 7 تا 10 یا که از ساعت 17 تا 20 گفتن اینا هم برای ضرورت برای اپتیکا شفاخانه برای خریدن خوراکواری. آنهایی که سرکشی کردند و به قاعده های کرانتین رعایت نکردند به جوابگری ماموری کشیده شدند. بعضی از واسطه های نقلیات به میدان جریمه درآورده شد. همدیاران عزیز، بار دیگر میگویم که گپ در سر جریمه کردن نه، یعنی با جریمه کردن مسئله حل نمی شود. بیایید کم ترکک اندیشه کنیم، با رفتار خود به سلامتی دیگران ضرر نرسانیم، خود را دیگران را از بیماری مذکور حمایت نماییم. بعد پهن شدن بیماری پشیمانی ما و شما سود ندارد. بی‌پروا نباشید عزیزان. دیروزکک عید قربان را تنتناناک در خاندان خود با اهل عائله خود استقبال گرفتیم. با سبب باز هم پرزور شدن محدودیت کرانتین روزهای شنبه و یکشنبه مسئولان و متصدیان کارگاه ها شاید در خانه با کیفیت اعلی با اهل عائله خود نشسته باشند. دل نمی خواهد که طبع آنها را خیره سازیم، اما دیگر چه علاج؟ مراجعت اهالی به ما مهمتر است. از نام استقامت کنندگان کوچه کوهسار محله چشمه و کوچه به نام فطرت محله سرکنده به ما مراجعت آمده رسید. کمتر آرامی متصدیان را خللدار می سازیم.
در مراجعت اهالی این کوچه ها اساساً از حالت خراب کوچه، سیمچوب های کهنه و خفناک محله شکایت کردند. با سبب پرزور شدن محدودیت کرانتین ما با استقامت کنندگان کوچه صحبت نکردیم، فقط در اساس مراجعت آنها حالت را آموختیم. درست است که مسئله تعمیر کوچه و عوض کردن سیمچوب ها در اکثریت محله های ناحیه وا میخورند. زینه به زینه مشکلات مردم حل خود را یافته ایستاده است، اما از متصدیان و مسئولان خواهش میکردیم که رویخط حدودهای وزین‌تر را به پیشتر میگذاشتند. ما توسط تلویزیون به متصدیان مراجعت میکنیم که به مراجعت اهالی مناسبت خود را گویند. زیرا به اعتبار بودن به مراجعت اهالی این دستگیری نکردن سیاست خردمندانه و عاقلانه رهبر دولت می باشد. امید داریم که متصدیان این را الکی درست درک کرده اند و بهر حل این مشکلات سعی و حرکت خواهند کرد. ما باشیم در برنامه آینده به این موضوع البته برمیگردیم و با متصدیان هم صحبت خواهیم شد. بخش خبری و تحلیلی هفته دوام دارد. باز برمیگردیم به موضوع مهمترین روز، تاج ویروس یعنی پاندمی کرونا ویروس. در دوام هفته به ناحیه از ولایت شفاکاران صاحب ملکه جلب کرده شدند. در این باره حاکم ناحیه سید بهرام سید موسایف معلوم کرد وضعیت بیماران باشد امروز خیلی خوب است. گفت حاکم در دوام نطقش. بهترش به لوحه نوبتی اما توجه کنید. تا ماه ایول سال جاری ناحیه سوخ نیز یگانه حدود خالی از کرونا ویروس به شمار می رفت، اما با سبب بی‌اعتباری بعضی شهروندان و رعایت نکردن آنها به قاعده‌های کرانتین علامت‌های ویروس در حدود ناحیه سوخ نیز انیق کرده شد. در نتیجه اندیشیده شدن چاره‌های ضروری در ناحیه امروز وضعیت وابسته به پاندمی خیلی خوب گشته است. باز یک مسئله دیگر که اهالی ما را به تشویش می‌آورد این نرسیدن متخصصان ساحه طب در ناحیه میباشد، زیرا امروز ما با دشمن ناپدید جنگ داریم و در این جنگ لشکرانی که ما را حمایت می‌کنند شفاکاران میباشند. Bugun bizni kadrlar yetishmovchiligi bor. Shu sababli mana kuni kecha bizga viloyatimizdan 4 nafar tajribali shifokorlarimiz yana xizmat safariga kelishdi mana kechagi kuni. Ularning ichida reanimatolog bitta, anesteziolog bitta xirurgimiz va bitta qo'shimcha epidemiolog shifokorlarimiz kelishdi. Mana bular So'x tumanida aholisiga xizmat qilish uchun keldi. Hozir mana ishni boshlashdi ular. Albatta bu yetishmovchilikni mana hozirgi kunda o'sha kadrlarni ayniqsa mana malakali shifokorlar tumanimizga olib kelish bo'yicha o'sha dastur asosida ishlar olib borilyapti. Albatta bu ham bosqichma-bosqich ta'minlanadi. Lekin hozir aytganingizdek bizda shu kadrlar yetishmovchiligini hozir viloyatdan o'sha kelgan ko'makka kelgan shifokorlarimiz orqali yopib boryapmiz. امروز ویروس تاجدار تمام عالم را ضبط نمود، اما سراسیمه نشده وضعیت را درست درک نموده از روی عقل کار بردن این وظیفه هر یکی ما و شما می باشد. از ما و شما طلب یگانه رعایت کردن به قاعده های کرانتین است. به هر گونه خبرهای نارسمی که در ساختارهای اجتماعی به خاطر فتنه انگیختن پهن می‌گردند در حال باور نکردن این کار مرد عاقل و سالم فکر است. حاکم ناحیه سوخ هنگام صحبت با ما درباره مسئله وضعیت کنونی به کرونا ویروس وابسته ناحیه سوخ چنین izhor andisha کرد. Hozir ularda ahvoli yaxshi. Mana ularda ichida o't og'iri yo'q. Mana yaxshi tomonga o'zgaryapti. Yaqinda mana bir 4 kun, 5 kun ichida hammasini chiqaramiz. Qolgan tomonimiz agar mahkam ushlab turadigan bo'lsa, biz tumanda bu narsani jilolasak bo'ladi. Albatta. Jilolab qolamiz. Faqat mana hurmatli shifokorlarimiz tunni kun uxlamayapti. Hurmatli ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari, boshqa barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, mana shifokorlarimizga juda ham kattadan katta rahmat aytamiz. Minnatdorchilik bildiramiz. Xalqimiz uchun tuni kun xizmat qilishyapti. در حقیقت امروز در ناحیه سوخ محدودیت‌های کرانتین پرزور کرده شده، کارهای ترغیباتی تشویقاتی برده ایستادند. با یک سخن گویم ما حق نداریم که در ناحیه سوخ وضعیت خوب گفته بے پروا باشیم و بے اعتبار، زیرا هیچگاه هیچ کس به پهن نشدن بیماری مذکور در حدود ناحیه کفالت دادن نمیتواند. پس خود را احتیاط کنید.
امروز مسئله مهم روز این پاندمی کرونا ویروس بوده. در همه تلکانال ها اکثریت وقت عاید این موضوع سخن رفته ایستاده است. متخصصان در تلکانال ازبکستان 24 برای بیماران سرایت کرونا ویروس که در خانه تبابت میگیرند tavsiya های ضروری را ma'lum kardam. Bizda bu osma ukollarni xalqimiz juda ham yaxshi ko'rishi oldindan shifokorlarni qiynaydigan holat. Qandaydir kasal bo'lib qolishsa ham osma ukol qilib qo'ying deb shifokorga murojaat qilib chiqishadi. Gohida shifokorlarga nimaga asossiz osma ukol tavsiya qilishimiz mumkinmi desa, xafa ham bo'lib qo'yishadi. Biz osma ukol tavsiya qilmaymiz, lekin sen shifokor emassan, sen yaxshi biliming yo'q, chunki sen osma ukol tavsiya qilmaysan degan xalqimiz orasida gap bor. Aslida bugungi kunda koronavirusda bu osma ukol haqiqatan kerak emasligi tasdiqlanib kelinmoqda. Hozir aytdim, suvsizlanishi oldini olish uchun suyuqlik kerak deb. Bizning xalqimiz ham shuni o'ylamoqda menimcha. Suyuqlikni to'ldirish uchun osma ukollarda suyuqlik kiritsak, menimcha yaxshi bo'ladi. Va osma ukollarni tarkibini ko'rsangiz shunchalik, hattoki gormonal preparatlarni ham qo'shib, ba'zi bir aholimiz kim bilandir maslahatlashdingizmi desa, "Yo'q, oldingi shamollaganimda shunday qilgan edim, yana bir marta olib borsam o'tib ketadi" deb o'yladim deyshadi. Aslida bu qanchalik organizmda asorat keltirayotganini o'zlari bilishmaydi. Shu boya aytganimdek 6-7 kunni deganda ularning ahvollari og'irlashishni boshlamoqda. Yo'talim ko'paydi, hansirashim ko'paydi. Meni o'pkam MSKTga tushmoqda va unda o'pkani jarohatlanganini suv yiqqanini ko'rmoqda. U davrda biz o'sha ambulator sharoitda yordam bera olmaymiz. Ambulator sharoitda osma ukollardan keyin o'sha 5-6 kunga kelganda o'pka o'ziga suyuqlikni yig'ishni boshlab o'pka shishi kelib chiqmoqda. Buni faqatgina nima deydi, shifokorlar nazorati ostida o'pka shishini asorati shundaki, bemor birdaniga qondagi o'zgarishlar bilan va yurak qon tomir yetishmovchiligidan o'lib qolishi mumkin. Hansirash nafas yetishmovchiligini kuchaytiradi, lekin bu o'z o'rnida qon reologiyasiga ta'sir qilib, yurak qon tomir yetishmovchiligini ham keltirib chiqaradi. Shuning uchun bilasizmi, har bitta bemorga shifokorga murojaat qiling degani bilan birga osma ukollarni qilishdan oldin iltimos, maslahatlashing, avval murojaat qiling. Kerakmi o'zi sizga osma ukol yoki yo'qmi? Hattoki surunkali kasal bo'lib siz 6 oyda bir marta statsionarda osma ukol olib, sal ahvolingiz yaxshilangan bo'lsa ham hozirgi koronavirusga kerak yoki yo'qligini bilgan holda qilsangiz, sizda asorat bo'lmaydi. Bugungi kunda o'layotgan bemorlarning hamma tashxisini ko'ring, o'pka shishi, o'pka shishi, o'pka shishi. Bu o'zidan o'zi kelib chiqmoqda emas. Buni hammasi o'sha osma ukollarda. Pochka, ya'ni buyraklarimiz u suyuqlikni chiqarib tashlashga ulgurmayapti va nafaqat o'pkada, boshqa a'zolar, yurakning mana perikardda ham, yurak qobig'ida ham suyuqlik yig'ilishigacha olib kelishi mumkin. Jigar ishdan chiqishi mumkin. Ko'pgina savol berishadi. Koronavirus qancha a'zolarni jarohatlaydi? O'zimiz osma ukollarni qilib turib, uni ichiga har xil dori vositalarini qo'shib turib qilganimizda o'zimiz ahvolimizni og'irlashtiryapmiz. O'zimiz barcha a'zo to'qimalarimizni yo'qqa chiqarmoqdamiz. Shu narsani har doim shifokor bilan maslahatlashgan holda bu osma ukollardan voz kechishsa, bu juda ham yaxshi holat bo'lar edi va o'lim ko'rsatkichimiz kamayar edi degan umiddaman. با توصیه های شفاکاران رعایت کردن شرط و ضرور است، وگرنه گرفتن پیش راه پهنشوی بیماری کرونا ویروس خیلی طول میکشد و دشوار خواهد شد. بخش خبری و تحلیلی دوام دارد. در ناحیه سوخت نیز برابر تبابت بیماران و کندن زنجیر ویروس و مسئله رشد اقتصادیات و گرفتن پیش راهی با وجود آمدن تنقیصی محصولات‌های آذوقه‌واری با جد و جهد سعی و حرکت کرده ایستادند. از این رو زمین‌های از غله خالی شده را به کارخانه و تشکیلات‌ها و جوانان نامتشکل موقتا تقسیم کرده ایستادند. هدف از آن از زمین در یک سال 1 مراتب نه 2 یا 3 مراتب حاصل گرفته به این منوال پیش راهی با وجود آمدن تنقیصی محصولات‌های آذوقه‌واری و هم بالاروی نرخ آن را گرفته میباشد. زمین را به مادر شباهت می‌دهند که این به سبب نیست. مادر فرزند را 9 ماه در بطن خود پرورش می‌کند. بعد به دنیا آمدنش مادر تا حیاتش هست در غم فرزند خود بوده، به پای او خار خلد دل و جگرش می‌سوزد. خلاصه مهر و محبت و نوازش‌های مادر بی‌منت است. زمین هم اگر از ما و شما کمتر مهر پرورش بیند، مهر مادروار خود را به ما می‌دهد. دانه را که ما میپاشیم صدها برابر زیاد به ما برمیگرداند. پس به قدر زمین رسیدن، یک وجب این مخزن گنج را خالی نگذاشتن از اساسی ترین وظیفه ما و شما به شمار می رود. امروز در ناحیه زیبا منظر سوخت زمین قدر می یابد.
برای از هر یک وجب آن عاقلانه استفاده بردن و در یک سال یک نه 2-3 مراتب حاصل گرفتن اعتبار جدی ظاهر می‌گردد. در ناحیه در حدود شرکت سوخ زمین‌های از غله خالی شده را به کارخانه و تشکیلات‌ها و جوانان نامتشکل وابسته کرده می‌دهند و با برابر آن در تامین تخمی‌های سبزی و ترف و شلغم و دیگر محصولات‌های آذوقه‌واری که امکانی در ناحیه سوخ پرورش کردن هست دست مدد رسانیده ایستادند متصدیان. نه همه هاشون با 15 دقیقه 20 دقیقه تمام کردیم. این فرصت استفاده برده مهنت کرده گرفتن آن همجا سبزی پیاز شلغم ترک سینه باشه گرفته برده من اویلا خوشم با ضروره ما الان چیز با خرسام میشه. اتفاق جوانان ناحیه سوخ نیز با همکاری شعبه خواجگی قشلاق و پروکراتور ناحیه برای جوانان حدود سکتور دوم را به کار تامین نمودند. زمین‌های کارم شرکت این حدود را تقسیم نمودند و از این جوانان خیلی خوشحال گشته از تحت دل مهنت کردن و حاصل دلخواه گرفتن را وعده دادند. Keyin iloji bo'lsa uka 500 dan bu narsa aralashtirib ekishga. Bir xil qovama. Misol hozir turp qilsa pishadi, sholg'om qilsa pishadi, hatto rediska qilsa ham pishadi. Faqat hozir ko'ryapsizlar sharoitda oziq ovqat bo'ladigan narsa ekish kerak. Makka silos boshqa narsani o'ylamasdan biz o'zimizdan qishloq xo'jalik bo'limi 1 gektar olib sabzi ham ekdik. واقعا این تشبس‌های نک در حل مسئله بیکاری نیز نقش بسیار مهم می‌بازد. از روی خبر حاکمیت ناحیه سوخ این گونه کارهای نک در حدود دیگر شرکت‌های ناحیه سوخ نیز دوام یافته ایستاده است. بخش خبری و تحلیلی هفته دوام دارد. اکمل آرتیقف جانشین یکم وزیر ترقیات اقتصادی و اختصار کمبغلی در شبکه‌های اجتماعی معلوم کرد که اگر آن عائله‌های احتیاجمندی که با یگان سبب یاری مادی گرفتن نتوانستند باید به رئیس محله رهبری سکتر و اگر از آنها جواب قناعت بخش گرفتن نشود به شتاب نزد حاکمیت مراجعت کنند. اما صد افسوس که بعضا حالت‌های حقوق ویرانکنی هنگام تقسیمات این یاری مادی به نظر رسیده ایستاده است. سایت رسمی effect.uz مراجعت اهالی را نشر کرد که در آن شهروندان ناحیه سرگلی پایتخت از رئیس شکایت کردند گویا رئیس پول آنها را تقسیم نکرده است. Milyon sağlaysa bir yana milyon mani cho'ng chegimga ketadi. Shunga rozi bo'lsangiz beramiz debdi. Mana Humoni raisi. حالت را خادمان پروکراتور سخت به نظارت گرفتند. اینجا کی حق کی ناحق البته وقت نشان می‌دهد، لیکن از این حالت دیگران خلاصه برآورده دیگر به کارهای ناشایسته انیخترش به کروپسی دست نمی‌زدند خیلی خوب میشد. زیرا در چنین وضعیت در حالتی که عائله‌های احتیاجمند از ناداری و ناچاری اذیت کشیده ایستادند حق آنها را از خود کردن بعضی منصبداران این بزرگترین گناه بوده ساده‌تر کرده گوییم اصلا نابخشیدنی است. در ناحیه سوخ نیز به عائله‌های احتیاجمند به مقدار 400 میلیون سوم مبلغ تقسیم کرده شد. برای تامین شفافی و راه ندادن به کروپسیا پروکراتور ناحیه سوخ حالت را به نظارت گرفتیم گفته به ما معلوم کرد. موضوع را دوام می‌دهیم. دستگیری نمودن و قدر کردن عائله‌های احتیاجمند از مهمترین مسائل‌های سیاست کنونی به شمار می‌رود. از این رو در ازبکستان آفتابی ما در هر یک محله دفتر آهنین ترتیب داده شده در آن رویخط عائله‌های احتیاجمند جایگیر کرده شده است. در اساس رویخطی ترتیب داده شده امروز یعنی در روز عید قربان با عائله‌های احتیاجمند به مقدار 500,000 سوم تحفه رهبری دولت تقدیم کرده شد. مصرول از حدود سکتور چهارم که رهبریش در ذمه سرور شعبه انداز ناحیه فرید تورابویف میباشد نوار برداری کردیم. محترم prezidentimizning qarorlariga asosan mana hayit bayrami karantin vaqtiga to'g'ri kelganligi uchun biz So'x tumani ham chekka qishlog'iga qaramasdan mana prezidentimizning har bir ehtiyojmand oilalarni xabar olish uchun pul miqdorida yordam berish uchun bizni tumanimizga ham prezidentimizni yordamlari kirib kelishdi. O'shaning uchun mana biz sektor rahbarlari, mana hokimiyatning vakillari, mahalla raislari tomonidan
shu prezidentimizni sizlarga ko'rsatgan pul miqdoridagi yordamlarni olib keldik. Rahmat. Shuni olib prezidentimizni, shu hukumat rahbarlarimizni duo qilib turasizlar. Hayit bayramini oila a'zolaringiz bilan karantin qoidasiga rioya qilib yaxshi o'tkazasizlar. از این گونه اعتبار و غمخواری قلب عائله‌های احتیاجمند خیلی شاد گشت. شیخ سعدی در اثر گلستان خود آورده است که بهترین عملی ثواب این شاد نمودن دل اشخاص احتیاجمند می باشد. خوشبختانه این پند معلم اخلاق حمیده امروز در سیاست کنونی ازبکستان صاحب اختیار در عمل افاده خود را یافته ایستاده است. در حدود سکتور دوم نیز با عائله‌های احتیاجمند مبلغی از رسولی که ارسال گردیده تقدیم کرده شد. برای تامین شفافی و به کروپسی راه ندادن حالت را پروکوراتور ناحیه سخت به نظارت گرفته است. Hayit bayrami bilan mana muhtaram yurtboshimiz tabriklab sizga pul mukofoti yuborishdi. Chiroyli dasturxonlarni qilib, farzandlar bilan birgalikda hayit bayramini chiroyli kutib olasiz. Sizlarga ham rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat sizlarga ham. Xo'p, yaxshi o'tkazinglar. مقدار عمومی مبلغی که از حساب رسولیکا برای عائله‌های احتیاجمند ناحیه سوخ ارسال گردید 400 میلیون سوم را تشکیل می‌کند. یعنی مبلغ مذکور به 800 نفر دارای امکانات محدود نگرانده شده است. در روز عید، در روزی که خداوند روز مبارک، روز خیر و احسان، روز دستگیری نمودن قدر کردن همدیگر اعلان کرده است، به عمل تطبیق نمودن این گونه عملهای ثواب بسیار سریع وقتی می باشد. به جای خلاصه می توان گفت که در ازبکستان برای مملکت حقوق بنیاد هیچ کس هیچگاه از اعتبار دور نخواهد ماند. دیروز مسلمانان عالم عید قربان را استقبال گرفتند. مسلمانان ازبکستان را سفیر شتات‌های متحده امریکا در ازبکستان دانیل روزنبلیوم تبریک نمود. Assalomu alaykum. Amerika xalqi nomidan O'zbekistondagi barcha musulmonlarni Qurban hayiti bilan tabriklayman. Shunday og'ir kunlarda men sizlarga sog'lik va tinchlik tilayman. Biz birgalikda koronavirusni yengamiz va tez orada siz oilangiz va do'stlaringiz bilan bayramlarni nishonlaysiz deb umid qilaman. Qurban hayitingiz muborak bo'lsin. این بود با خبر و رویدادهای هفته سپری شده ایستاده بخش خبری و تحلیلی هفته و در همین جا با بخش خبری و تحلیلی حسنی انجام می‌بخشیم و در آخر تکرار شود هم میگوییم که امروز پاندمی کرونا ویروس تمام دنیا را ضبط کرده است و در ازبکستان شمار سرایت یافتگان بیماری مذکور روز تا روز افزوده ایستاده است. به همین خاطر به قاعده‌های کرانتین و توصیه‌های شفاکاران عمل کرده التماس در خانه بمانید. شامتان بخیر باشد.